تو این ویدیو میخوایم راجع به پلاگین فاب فیلتر پروکیوتری صحبت کنیم. خیلی پلاگین معروفیه، خیلیاتون باهاش کار کردید ولی هنوز ویژگیایی داره که شاید نمیدونید. مثلا میدونستید که شما میتونید تو این پلاگین وقتی یک اکولایزری طراحی میکنید با درگ کردن محور افقی زوم کنید و باز با کشیدنش به سمت پایین زوم بک کنید و به این ترتیب میتونید تغییرات خیلی ریز و جزئی رو به راحتی ایجاد کنید و دوباره به حالت اصلی برگردونید. یا مثلا میدونستید که شما خب بای دیفالت وقتی یک فیلتر ایجاد میکنید فیلتر به صورت زنگوله‌ای یا بل ایجاد میشه. اگر بخواید اون رو به صورت لوکات بکنید باید بیاید این قسمت و لوکات کنید. اما میتونید اگر لوکات نیاز دارید از اول گوشه سمت چپ پلاگین فیلتر رو ایجاد کنید تا بای دیفالت خودش لوکات به شما بده، یا گوشه سمت راست ایجاد کنید تا بای دیفالت خودش هایکات به شما بده. مسئله بعدی اینه که تداخل‌های فرکانسی رو این پلاگین میتونه به شما کمک بکنه تا راحت‌تر بتونید کنترلشون کنید. چطوری؟ فقط لازمه دو تا لاینی که احتمال میدید تداخل وجود داره روی هر دوتاش پلاگین رو اینسرت بکنید. مثلا تو این پروژه من روی 808 و کیکم اینسرت کردم. وقتی که این کارو کردید از این قسمت پری رو روشن میکنید. تمام لاین هایی که پلاگین پروکیوتری روشون اینسرت شده اینجا برای شما لیست میشه. از بین اونا من کیک رو انتخاب کردم و وقتی پلی میکنم پروژم رو هر دو تا صدا رو با هم همزمان نشون میده و با یک سایه قرمز رنگ محدوده ای که تجمع فرکانسی زیادی توش اتفاق افتاده و ممکنه تداخل داشته باشیم و به ما نمایش میده. بعد خیلیاتون میایید اینجا این محدوده رو خیلی راحت کم میکنید. این کار زیاد کار بهینه و درستی نیست. بهتر اینه که این محدوده رو اگر واقعا اوورلپی افتاده که نامطلوب هست و باید گرفته بشه، چون همیشه هر تداخل فرکانسی هم الزاماً بد نیست، ولی اگر اینطوره میتونید بیاید اینجا رو به صورت داینامیک کاهش بدید. و مهمتر از این مسئله اینه که این پلاگین یه ویژگی دیگه هم که داره امکان سایت چین کردن به شما میده. سایت چین کردن تو DAW های مختلف با هم دیگه فرق میکنه. من توی لاجیک پرو به این ترتیب این پلاگین رو با کیکم سایت چین میکنم، بعد اوتو رو روشن میکنم و با روشن کردن این دکمه آبی حالا پلاگین من با کیک سایت چین شده. اینجا میتونم ترشولدم رو انتخاب بکنم و هر موقع که کیک ضربه ای میزنه این محدوده فرکانسی توی 808 کنترل میشه.